اون ضرری که از این آخوندهای درباری اسلام میخورد بدتر از اون ضرری است که از آمریکا میخورد، برای اینکه اینها با یک ظاهر اسلامی اسلام را منزوی میکنند و اونها با این ظاهر نمیتونن بکنند، اونها وادار میکنن اینها را. مسلمین باید در حج وقتی که میرن یک حج زنده، یک حج کوبنده، یک حجی که محکوم کنند این شوروی جنایتکار و اون آمریکای جنایتکار را. یک همچه حجی است که مقبول است. اگر ما حج بریم و مصالح مسلمین را در نظر نگیریم، بلکه برخلاف مصالح مسلمین هی روی جنایت ها پرده بپوشیم، نگذاریم مسلمین صحبت بکنند از جنایت هایی که بر مسلمین میگذرد و جنایت هایی که از حکومت ها و از قدرت های بزرگ بر مسلمین میگذرد، ما یک صحبت بکنیم، این حج نیست، این یک صورت بی‌معناست. اینجا مرکز مقاومت است.